سلام عرض میکنم به بیننده عزیز رادیو آزادی. باز یک هفته نو شروع شد، هفته نوی کاری و درسی و امیدوارم که این هفته رو شما خوب شروع کرده باشید. شالون گل خواجه هستم در روبروی شما. ساعت به وقتی پراگ رسو 7 است و در دوشنبه رسو 10 و همراه با شما در چند دقیقه خبرهای تازه تاجیکستان و جهان رو بررسی خواهیم کرد و من چون همیشه شروع میکنم از تاجیکستان. رئیس جمهوری تاجیکستان امالی رحمان به رهبری ولایت مختار کوهستانی بدخشان و دیگر مقامات ولایت یک ماه مهلت داد که ترتیبات حقوقی و ولایت قانون را در شهر خوروغ برقرار کنند. در عکس حال کرسیشان را خالی خواهند کرد. رئیس جمهور از مقامات ولایت بدخشان به شدت انتقاد کرد که 4 جنایتکار را به ترتیب درآوردن نمیتوانند. امالی رحمان روز 15 سپتامبر در ملاقات با فعالان بدخشان در شهر خوروغ از وضع ترتیبات در این شهر تنقید نمود. او گفت عیب است که رئیس کمیته دولتی امنیت ملی و وزارت کارهای داخلی رو برای به ترتیب درآوردن حرکت نقلیات به خوروغ فرستند. پرزیدنت در نزد ساختارهای ولایت بدخشان شرط گذاشت که اگر یک جنایت به جزا ماند یگان نفر آنها در وظیفهشان کار نمیکنند. او حتی گفت لازم شود قوه‌های مسلح را استفاده برد. رئیس جمهور ضمن انتقاد از وضع ترتیبات در خوروغ گفت که در اینجا کارمند بازرسی دولتی اتومبیل را زده پخش کرده میگذارند، یک کس کار ندارد. رئیس جمهوری تاجیکستان وضع فعلی شهر خوروغ را یک مانع برای آمدن سیاحان خواند و مقامات ولایت بدخشان و ساختارهای قدرتی تا حال نگفتند که برای به ترتیب درآوردن وضع در خوروغ چه کارها را شروع کردند. انتقاد امالی رحمان از وضع ترتیبات در شهر خوروغ در حال صدام می‌دهد که در سالهای پیش در این شهر عملیات نظامی برای دستگیر کردن جنایتکاران انجام شد. سفر امالی رحمان به ولایت مختار کوهستانی بدخشان 11 سپتامبر شروع گردیده تا 15 سپتامبر ادامه کرد. رئیس جمهور در جریان این سفر از چند ناحیه این ولایت بازدید نمود. تاجیکستان در نخستین روز نشست 39 شورای حقوق بشر سازمان ملل برای مراعات نکردن حقوق انسان و تعقیب دیگر اندیشان تنقید شد. میشل باچلت کمیسر عالی حقوق بشر سازمان که روز 1 سپتامبر کارش را در این مقام شروع کرد گفت ما همچنان درباره تهدید، زورآوری، بازداشت خودسرانه، بدرفتاری با آنهایی که در کشور آسیای مرکزی و بخصوص از تاجیکستان گزارش میگیریم که میخواهند قانونی و آرامانه نظرهای مخالفشان را بگویند. 4 ماه پیشتر از این در ماه می امسال یک گروه کاری سازمان ملل که پرونده های بازداشت خودسرانه در کشورهای جهان را تحقیق میکنند به این خلاصه رسید که بازداشت محمد علی حیید یک عضو ریاست حزب نهضت اسلامی غیر قانونی بود و از این رو او باید آزاد کرده شود. در این خلاصه 13 صفحه‌ای کارشناسان سازمان ملل آمده است که در طول 5 ماه بازداشت به محمد علی حیید اجازه ندادند که خود شاهدان را به محکمه دعوت کند. او را ضمن بازداشت و بازپرسی لطوکوب کردند. مطبوعات دولتی قبل از صدور حکم به او گناهکار بودن او تاکید کرده است و او را به دادگاه با زولانه آوردند. میشل باچلت کمیسیونر عالی حقوق بشر سازمان ملل همچنین در نشست گفت که در کشورهای آسیای مرکزی وضع آزادی مطبوعات، حامیان حقوق، اعضای اقلیت‌های ملی و مذهبی و جامعه مدنی به طور چشمگیر بد شده است. گذشته از این شکنجه و بدرفتاری با متهمان به جنایت بسیار زیادند و مسئولین چنین جنایت‌ها هیچ جزایی هم نمیگیرند. اما یک مصاحبه رادیو آزادی از وزارت عدلیه تاجیکستان گفت که بیانیه میشل باچلت بر اساس گزارش‌های پیشین درباره وضع حقوق انسان و دیگر اندیشی در تاجیکستان است. در همین حال سازمان‌های عامی حقوق میگویند تا به شورای حقوق بشر سازمان ملل متحد رسیدن مسئله بی‌احترامی به حقوق انسان در تاجیکستان علامت خیلی بد است. و رو میارم به خبرهای دیگر. وزارت امور خارجه تاجیکستان درباره سفیر اسرائیل به تاجیکستان خبر داد. سفیر در جریان سفرش که تا 18 سپتامبر ادامه می‌یابد با مقامات تاجیکستان درباره مناسبت‌های دوجانبه گفتگو می‌کند. تاجیکستان و اسرائیل از روز 26 مارس سال 1992 مناسبت‌های دیپلماتی برقرار کردند ولی همکاری‌های نزدیک سیاسی و اقتصادی ندارند. سال‌های اخیر تعداد شهروندان تاجیکستان که برای سیاحت و یا معالجه به اسرائیل می‌روند افزایش یافته است. بازدید دیپلماتی اسرائیلی از دوشنبه در حال صورت می‌گیرد که رابطه‌های تاجیکستان با ایران بسیار تیره شده‌اند. اسرائیل ایران را که آن را به رسمیت نمی‌شناسد یکی از دشمنان اشدی خود می‌شمارد.
و حالا میبینیم که در جهان چی میگذرد. روز یکشنبه در شهر کوهتهن آلمان اعتراضهای مخالفین و حامیان مهاجران برپا شد. در اعتراض مخالفین مهاجرت تخمینا 1000 نفر با شعار وطن دوستی جنایت نیست به کوچه برآمدند. در راهپیمایی حامیان مهاجرت تقریبا 500 کس حضور داشت. برای جلوگیری از برخورد پلیس و ماشین‌های آتش نشانی در میان دو اعتراض جای گرفتند. مخالفین مهاجرت سیاست لیبرالی کانسلر آلمان انگلا مرکل را سببگار افزایش میزان جنایت شمرده. می‌افزایند که مسئول بخش بزرگ این اعمال مهاجران از افغانستان، سوریه، عراق و کشورهای افریقایی میباشند. به قول پلیس در راهپیمایی‌های آسایشته روز 16 سپتامبر تا 26000 نفر شرکت کرده است. روز شنبه در شهر هالبرشتاد آلمان 3 مهاجر از کشور افریقایی شمالی مورد حمله گروهی آلمانیان قرار گرفت. در حالی که طوفان مانگخوت در فیلیپین و هنگ کنگ دهان نفر را به هلاکت رسانیده به ساحل چین نزدیک می شود، بیش از 2,400,000 نفر از ولایت گواندونگ چین به مکان امن انتقال یافتند. و گفته مقامات هنگ کنگ طوفان زیان زیاد رسانیده بیش از 300 نفر را مجروح نمود. مانگخوت 15 سپتامبر به فیلیپین رسیده بود. آن زمان سرعت باد تا 205 کیلومتر در ساعت برابر شد. پلیس فیلیپین اطلاع داد که طوفان حیات 64 کس را از بین برد. سرنوشت 43 نفر دیگر معلوم نیست. در ولایت داشوغز ترکمنستان 14 سپتامبر میان ساکنانی که در نزد فروشگاه کارخانه ارد برای خریدن نان نوبت می‌ایستادند زن و زنی رخ داد. به نقل شاهدان وقتی 4 اقساقال شهر خواستند به نوبت نان خرند، مردم بر سر آنها داد زدند. نوبت پایان به آنها گفتند که شمایید که کشور را به این روز رساندید. مردم از پشت شما امروز نمیتوانند یک برده نان بیابد. شما نه برای مردم بلکه برای شکم‌های خود اقساقالید. خبرنگار بخش ترکمنی رادیو زودی میگوید وقت‌های اخیر ساکنان داشوغز با مشکل نارسایی نان روبرویند. او گفت مردم در عذاب است، ارد نیست، همه گرسنه‌اند. خبرنگار ما ماه ایون خبر داده بود که در ناحیه بولدومسازی داشوغز به ساکنان تنها بعد از پیشنهاد شناسنامه نان می‌فروشند. رسانه‌های دولتی ترکمنستان باری درباره بحران جاری در این کشور خبر نمی‌دهند و برعکس از فراوانی غذا و محصولات در بازارهای خود گزارش می‌دهند. و یک خبر ورزشی هم هست. دسته منتخب زنانه تاجیکستان در اولین بازیش در مرحله اول انتخابی مسابقه قهرمانی فوتبال آسیا 2019 میان دختران زیر 16 ساله در گروه C از تیم سنگاپور با حساب 1-4 شکست خورد. این بازی روز شنبه 15 سپتامبر در ورزشگاه مرکزی شهر حصار برگزار شد. حساب را بازیگر منتخب تاجیکستان امینه صابر و در دقیقه 12 باز کرد، ولی بعدا دختران فوتبالباز تاجیک از همسالانشان از سنگاپور 4 گل خوردند. در گروه C برای دریافت راحت به دور بعدی دسته‌های منتخب دختران زیر 16 ساله تاجیکستان، تایلند، ایران، جزیره‌های مریان شمالی و سنگاپور رقابت می‌کنند. مسابقه انتخابی در این گروه تا 23 سپتامبر در ورزشگاه مرکزی شهر حصار ادامه می‌یابد. بازی‌های دور دوم روز دوشنبه 17 سپتامبر برگزار می‌شود. بازی میان دسته‌های منتخب سنگاپور و تایلند در ورزشگاه مرکزی حصار ساعت 16 شروع می‌شود. بعد ساعت 19 در همین ورزشگاه تیم‌های تاجیکستان و جزیره‌های مریان شمالی رقابت می‌کنند. خوب بیننده عزیز، طول 7 دقیقه من با شما صحبت کردم و تلاش کردم که در این چند دقیقه شما را در جریان خبرهای تازه تاجیکستان و جهان بگذارم و روز تازه شروع شده است. من همگی بعد از 3 ساعت دیگر بازم شما را با تقدیم خبرهای نو از تاجیکستان و جهان در پخش مستقیم منتظر می‌شوم و امیدوارم که شما ما را همراهی خواهید کرد.